به نام پروردگار مهربانی ها، سلام نازنین همراهان رسانه جهانی هادی. وقت گرانقدر و گرانمایه شما بخیر باشه، جور باشید و صحتمند، و تبریک عرض میکنیم به یکایک که شما عزیزان در روزهای نیمه ماه ذی‌الحجه قرار داریم. روز گذشته روز ولادت نورانی امام هادی علیه السلام پشت سر گذاشتیم و کم کم در آستانه عید سید قدیر خم قرار میگیریم. به همه شما مؤمنین عزیز تبریک عرض میکنیم و از همه شما التماس دعای مخصوص داریم. چهارشنبه شب دیگر فرا رسید و همراه شما عزیزان در محضر جناب استاد رمضانی عزیز سبک زندگی اسلامی را دنبال میکنیم. سلام علیکم استاد، خوش آمدین، تبریک عرض میکنیم. علیکم السلام و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. بندم خدمت شما موجودی محترم و خدمت همه بیننده های بسیار محترم و عزیز سلام عرض میکنم و از خداوند سبحان اولا طلب میکنم که به همه ما توفیق طاعت و بندگی مرحمت کنه. دوم ای که در آستانه عید سعید قدیر خم خداوند همه قلب های انسان های عالم را به خصوص بندگان خوب خدا را شاد و خرم بفرماید و همه گرفتاری ها را برطرف سازد با فرج وجود مقدس امام زمان عجل الله تعالی فرج و شریف انشاءالله. بسیار خوش آمدیم استاد. بالاخره سبک زندگی اسلامی را چند وقتی هست، چند جلسه هست در خدمت شما استاد عزیز با همراهی بزرگوارانی که بالاخره برنامه را دنبال میکنن آغاز کردیم، رسیدیم به مهمترین و اولین در واقع ایستگاه سبک زندگی اسلامی، ازدواج اسلامی، و نکاتی بسیار ارزشمند در جلسه قبل از شما شنیدیم. بسیار تشکر میکنیم. میخواییم در همین ابتدا سوالی داشته باشیم استاد، اصول ازدواج اسلامی از نظر سبک زندگی اسلامی چه چیزایی میتونه باشه؟ من قبل از ورود به بس یک اصل کلی رو خدمت شما اشاره بکنم که در ازدواج ریزکاری زیاد هست. ما شاید اگر خواسته باشیم وارد ریزکاری های ازدواج بشیم چند جلسه ای وقت میطلبه، ولی خب سعی میکنیم که هم حد میانه رو بگیریم که هم خیلی طولانی نشه و هم به اون نکته های مهم کلیدی در سبک زندگی اسلامی اشاره بکنیم. بله، یکی از اصولی که در سبک زندگی اسلامی در بحث ازدواج ما میتونیم با توجه به تاریخ، آیات و روایات و سیره معصومان و او را استفاده بکنیم، آسانگیری و سهلگیری در امر ازدواج است. مثلا وجود مقدس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند بهترین ازدواج و ازدواجی است که ساده تر باشد، آسان گرفته بشود، سخت گیری در او نباشد. این واقعا یک اصله. ببینید، شما اگر هر چیزی را سخت بگیرید دنیا هم به شما سخت میگیرد. شما اگر به مقابل کوه بایستین یک حرف بسیار خوب بزنید، سلام عرض بکنید، باستا به صدای شما پس به شما سلام میگه. اگر شما حرف درشت و ناسزایی بگید او حرف به شما پس برمیگرده. اگر انسان ها به همدیگر آسان بگیرن، راحت تر جوان ها میتونن به سر خانوم زندگی خود برن. یک اصل کلیه که در تعاملات بین انسان ها اسلام به دنبال آسانگیری و سهل گیری است. البته نه به این معنی که ما دقت های لازم نکنیم، نه، دقت های لازم نمی کنیم، اما در این که فلان چیز حتما باید خریده بشه، فلان مراسم حتما باید گرفته بشه، فلان شی حتما باید به این رقم باشه، بله، این مقدار باید باشه، اینا سختگیری هایی است که با سبک زندگی اسلامی نمیخوره. یک اصل دیگه در سبک زندگی اسلامی در بحث ازدواج توکل بر خداست. بسیار مهم هست. بسیار مهمه. در همه زندگی، در همه آنات زندگی توکل بر خدا مهمه، ولی در بحث ازدواج به خصوص بیشتر، به خاطر اینکه شیطان بر اساس آیات قرآن کریم از شیطان یعیدکم الفقر، ما را از فقر میترسانه. میگه خب با این وضعیت شما ازدواج بکنی فقیر میشی، گرفتاری، باز بچه هم باید بیاری، باز خرجش را کجا بکنی،
در حالی که خداوند متعال می‌فرماید و انکحوا الایاما منکم و الصالحین من عبادکم و امائکم ان یکونوا فقراء یغنهم الله من فضله. شما ازدواج بکنید، اگر فقیر بودند زن یا شوهر یا هر دو، خداوند آنها را با فضل خود به نیاز می‌سازه. اتفاقا یک کسی پیش یک معصوم رفت، گفت که من فقیرم. گفتم ازدواج کردی؟ گفت نه. نه ازدواج کن. گفت من میگم فقیرم. این ازدواج که خودش باز نیاز به ثروت داره. فرمودم این آیه رو خواندن که این یکون و فقرا یغنهم الله من فضله. این حدیث با این پشتوانه اصل قبلیه که اصل آسانگیری باشه. به عنوان نمونه در زمان صدر اسلام بود، یک وقتی یک کسی زنی آماده ازدواج بود، پیامبر فرمودند یا معصوم دیگری فرمودند که کسی با این خانم ازدواج میکنه، مرد ابراز آمادگی کرد، فرمودند شما به عنوان مهریه چی داری؟ گفت چیزی ندارم. فرمودند یک سوره قرآن بلدی؟ اولا اسلام بود. گفت بله. اینه به خانمت یاد بدی، به همسر یاد بدی، این به عنوان مهریه. یا در ازدواج عالی ترین اشخاص، وجود مقدس امیر مؤمنان به فاطمه زهرا علیهم السلام که گل سرسبد عالم هستی هستند و ما افتخار میکنیم به پیروی ایشان، پیامبر فرمودند که یا علی جان شما چه داری؟ گفتم من یک زره دارم، پول ذخیره ندارم. گفتم خب شما که نیاز به زره نداری. همون رفتن فروختن، 500 درهم شد. با همون 500 درهم مقداری لوازم و جهاز خریدن که بیشتر اونها هم سفالی بود، به همین زندگی رو شروع کرد. یعنی ما ای که حال فکر میکنیم یک جوان باید یک مقدار عظیمی پول جمع بکنه، دغدغه هایی داشته باشه، از پیش لوازمی تهیه بکنه، اینا در سبک زندگی اسلامی نمیشه. پس ای که گفتن یغنهم الله من فضله، با توجه به اصل آسانگیری ما آسان بگیریم و از ایور خداوندم ما را از فضل خودش بی نیاز میکنه و اگر فقری هم باشه برطرف میکنه. پس یکی از راهای زدودن فقر ازدواج کردنه. این اصل. استاد شما نکته بسیار مهمی رو فرمودید و با توجه به اینکه معیارهای ما انسانها در دنیای امروز واقعا دور شده از معیارهای زندگی اسلامی، ما فکر میکنیم که وقتی که ازدواج کنیم، وقتی مراسم عروسی برپا کنیم و در واقع مقدماتش فراهم کنیم، مقدار زیادی پیسه نیاز است، مقدار زیادی بالاخره امکاناتی از قبیل منزل، از قبیل موتر، بالاخره وسایل خانه لازم است و اینا همه نیاز داره که ما یک پشتوانه مالی بسیار خوبی داشته باشیم. و ای که شما حدیث میفرمایید که اگر میخواهید از فقر نجات پیدا کنید، حضرات میفرمایید که شما بروید و ازدواج بفرمایید، این چقدر واقعا میتونیم این رو به جوان امروزی بقبولانیم، به جوان امروزی در واقع این مسئله به ایشان در واقع بفهمانیم که این مسئله واقعا همونطوری هست که حضرات میفرمایند و نترسید و توکل کنید به خداوند. و واقعیت هم همین هست و بسیاری از اطرافیان ما شاید تا قبل از ازدواج وضعیت مالی خوبی نداشتن، اما بعد از ازدواج با همون شغل قبلی، با همون کسب و کار قبلی، ولی زندگیشون بسیار بهتر شده، با اینکه الان باید خرج دو نفر، سه نفر، چهار نفر را حتی تامین بکنن، ولی زندگیشون مرفه‌تر و بهتر شده. این رو باید به جوان امروزی ما بالاخره یاد بدیم. آیا روشی هست استاد؟ بله، بهترین روش اینه که اولا جوانها مطالعه کنن. بله، بالاخره ما پیشوایانمان فقط در بحث نماز و روزه و واجبات عبادی نیست. اهل بیت ما هم در امور عبادی، هم در امور اخلاقی، هم در امور خانوادگی اینا پیشوا و الگوی ما هستند. ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، در پیامبر بهترین الگو هست. و نکته دوم ایه که جوانها کنار می آین. خب بعضی وقتا مشکل از ما بزرگترهای، یعنی ما او قدری که به حساب مادی او
شخص توجه میکنیم، به مراسم هایی که خودمان دور خود تنیدیم توجه میکنیم، اوقدر به توکل بر خدا توجه نمیکنیم. و الا او جوان ها خودشان براحتی اونا میگن یک عقدی بخونیم ما میریم سر زندگی خود، معمولا خودشان سهلتر میگیرن، سهلتر میگیرن، اونا به دنبال اینن که زودتر کاشانه و آشیانه خودشان رو تشکیل بدن و زندگی خودشان رو بکنن. بزرگترها هستن که با یک سری مراسم هایی که اینا در اسلام هم نیامده. ببینید یک وقتی هست ما میگیم در اسلام یک چیزی واجب هست، مثلا نماز، خب او رو انسان انجام میده. گاهی یک چیزی مستحب است، مستحب یعنی که اگر انجام بدی خوبه، اگرم ترک کنی عذاب نمیشی. گاهی اصلا مستحب هم نیه، یا مباحه یا حتی میرسه به مکروه و حرام و بسیدا. بسیاری از مراسم هایی که امروز ما آدم ها گرفتار اونا هستیم و به مرور زمان اینا رو اضافه کردیم، اینا نه واجب است نه مستحب است، یا در قالب مباح قرار میگیره یا حتی میرفته به قسمت مکروه و حرام، که متاسفانه هم سبب میشه که جوان های ما دیرتر سر خانه بخت و زندگی خود برن، هم دغدغه های فکری برای پدر مادر اطرافیان ایجاد بشه و هم خود همین طولانی شدن باعث رنجش خاطر جوان ها بشه. حتی ممکنه هنوز سیر یک سقف نرسیدن به سر همی که چی خریدی چی نخریدی، به فلان مراسم ایره نیاوردی، کم آوردی، مهمان های ما کم بود، مهمان های شما زیاد بود، مراسم آنچنان نبود، اصلا ممکنه این مراسم سر نگیره. خوب استاد، سوالات زیادی ایجاد شد از این بنده که میخوام در بخش بعد از شما انشاءالله فرصت کنیم. درنگی خواهیم داشت، با اتاق فرمان همراه میشیم و در خدمت شما در بخش بعدی خواهیم بود. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. عیسی مسیح گشت و به موسی عصا رسید، یوسف در عمق چاه به جاه و بها رسید، نوح نبی به نوحه کرب و بلا رسید، ایوب هم به صبر در عمق بلا رسید. همه این خیرها به دست تو یا علی به انبیا رسید. سلام و درود و احترام مجدد محضر یکایک شما بزرگواران، تبریک عرض میکنیم. بسیار ایام زیبایی را همه ما در حال گذراندن هستیم و این روزها بسیار هم مناسب هست برای مراسمات عروسی. معمولا مؤمنین از ماها قبل، از روزها قبل تصمیم گیری میکنن برای که مراسمات عروسیشون همزمان شود با چنین اعیاد زیبایی، ولادت امام هادی علیه السلام، عید سید قدیر خم و ایام بسیار زیبای دیگری که همه ما میدانیم و خیلی دوست داریم که مراسمات ما در این روزها انجام شود. و چه خوب است برنامه ما امشب مصادف شده با این ایام و صحبت‌های بسیار زیبا و شیرین که از تعالی می‌فرمایید. در واقع می‌خوایم کمی بررسی کنیم نکات شاید منفی، شاید بعضی اوقات سیاه و خاکستری که در بعضی از مراسمات ما وجود داره، آنها را کم کم حذف کنیم، کم کم انشاءالله از اونها چشم پوشی کنیم تا مراسماتی داشته باشیم اسلامی تر. در خدمت شما هستیم. بله، خیلی نکته زیبایی فرمودین. به خاطر ای که ایام عید هست و همه قلب ها شاده، خب این برنامه هم
بحث ازدواج هست و سبک زندگی دینی در مراسم های ازدواج. طبعا ما دوست داریم به مخاطب های خود شادی را تلقین بکنیم و ایجاد بکنیم. اون تو همون شادی که خداوند میپسندد و اهل بیت راضی هستند. و دیگه ای که بالاخره در این ایام که قلب ها شاد هست، این هم توجه بکنیم که سبک زندگی ما با آنچه خداوند میپسندد و راضی هست آیا در یک راستا قرار دارد، یا اینکه خدای نکرده مقداری زاویه گرفتیم. چون بر اساس فرامین خداوند سبحان و یک اصلی که در قرآن کریم به کرات در چند جا ذکر شده، اینه که فرمودن ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. خداوند سرنوشت هیچ قومی رو عوض نمیکنه مگر ای که خودشان سرنوشت خود عوض کنن، یعنی تغییر بدن در زندگی خود. اگر نقطه های تاریک یا منفی وجود داره اونها رو تغییر بدن، وقتی رفتارهای خودشان رو اصلاح کردن، خداوندم سرنوشت اونها را اگر در گرفتاری ها هستن به خوبی، اگر در فشار هستن به آسایش، عندما العسر یسرا، در مضیقه هستن در گشایش قرار میدهد. پس بنابراین ای که فکر بکنیم یک جامعه خوب، یک جامعه ایدئال، یک انسانهای شایسته با اخلاق خوب از آسمان نازل بشه، نمیشه. خود ما انسانها با توجه به عقلی که خداوند داده و روایات و آیات و فرامینی که خداوند توسط اهل بیت و پیامبر به ما رسانده، میتونیم بر اساس عمل کرده به اینها یک زندگی آرام، خانواده های آرام و جامعه آرامی بسازیم. یکی دیگه از اصلهایی که باز در سبک زندگی دینی ما هست و این باز در زندگی ما دچار نوسان شده، کمی از فاصله گرفتیم، رعایت حقوق هست. رعایت حقوق به این معنی که ببینید یکی از حقهایی که برای همسر و زن هست بحث مهریه هست، مهریه هست که صداق گفته میشه. وجود مقدس امام حسین علیه السلام میفرمایند که ما اهل بیت یک خاندانی هستیم که البته روش سبک زندگی است که ما مهریه همسران خود میدیم. اونا با اون مهریه با خود هرچی که خواسته باشن میخرن و ما در آنچه که آنها با اون میخرن هیچ حقی نداریم، سهم اونهای، مال اونهای و متعلق به اونها میباشه. دقیقا شبیه همونه که در قسمت قبلی اعلام کردیم که و عرض کردیم که وجود مقدس از امیر مومنان و زره ره که دادن جهازی با تهیه شد و او به عنوان مهریه حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها بود که تقدیم شد. بله. و روایات فراوانی داریم که مثلا در یک روایت داره که بدترین گناهان سه گناه هست. یک گناه از جمله او گناه اینه که یک کسی مزد کارگر خودش نده یا کم بده. در کنار او آمده که یک کسی یک شخص بیگناه یا یک حیوان بیگناه، یک جاندار بیگناه رو از بین ببره. و یکی که مهریه زنش نده. یعنی این گناه زشت‌ترین گناهان به تعبیر گفته شده، مهریه زنش نده. یا داره که اگر کسی نده در نزد خداوند زانی حساب می شود، مهریه خانه می شود. خب این با توجه به دو تا اصل قبلی که عرض کردیم، یعنی آسانگیری و توکل بر خدا، این اصل سوم جاری میشه. چی؟ مهریه رو سنگین نمانیم که نتانه بده. بله. خب وقتی ما به تعداد سالهای عمر او یا فرض کنید که رقم های آنچنانی سکه میمانیم یا هر عدد دیگری، حالا در هر منطقه ممکنه فرق بکنه، که این همسر و داماد و زوج توان پرداخت دوره نداره، این اساس خرابی گذاشته میشه. چند تا آسیب داره. یک ای که همیشه این شوهر مدیونه. بله. خب از او بر روایاتی داریم که اگر کسی مری همسر خودش نده در نزد خداوند مثلا زانی و گناهکار حساب میشه. بدترین گناه و زشت‌ترین گناه او گناهیه که مثلا در کنار او گناه‌های دیگه ای که مهریه خانه میشه نده. از این ور اگر این فرد بمیرد مدیون حساب میشود و در قیامت
اعمال صالحی که داره، اگر اون زوج و خانم راضی نشه و نبخشه، کل اعمال صالح هم که بدن باز ممکنه کفاف به تعبیر مهریه خانم به زوجه رو نکنه. و نکته بعد اینه که خود این یک عامل درگیری میشه، تأثیر میگذاره، تأثیر میشه روابط دو طرف. ما روایت داریم که یکی از نشانه های یک همسر خوب اینه که مهریه او کم باشه، یا حتی مهریه خودش رو به شوهر خودش ببخشه. از روایاتی که داره که خانومی که با حضرت فاطمه زهرا مشهور میشه، یکی همینه که مهریه خودش رو ببخشه. یا حالا به تعبیری میگن او زن خوب زنیه که چهره او باز با خندان و به تعبیری زیبا صورت باشه، خوش اخلاق باشه، آشپزی خوب باشه، مهریه او کم باشه. منتها یک نکته ظریفی اینجا هست که گاهی وقتا ما انسان ها فکر میکنیم که هرچه تشریفات بیشتر باشه، هرچه هزینه ها سنگین تر باشه، هرچه مهریه ها سنگین تر، عزت این دختر میره بالا، عزت این پسر میره بالا. بله. اگه مراسم ها در فلان هتل باشه یا بله. فلان جایگاه باشه، فلان باغ مثلا، یا این نوع پذیرایی باشه، این شأن ما رفته بالا. نه، شأن انسان به عزت انسان، به تقوا و انسانیت انسان، تن آدمی شریف است، به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست، نشان آدمیت. و یک نکته ظریف دیگر اینه که بعضی وقتا متاسفانه طرف مقابل هم سبب میشه که طرف خانواده عروس سختگیری بکنه. مثلا اگر یک خانواده عروسی آسان بگیرن، مهریه را کم بمانن، مراسم را کم کنن، خیلی ساده برم سر زندگی، حرف مردم یا حتی ممکنه از طرف خانواده داماد نیش زبانهایی که بزنن، اینا متاسفانه گاهی سبب میشه که اونا پشیمان بشن از این آسانگیری خودشان. بله. مثلا میگن خب تو حتما ارزش نداشتی، تو را اگر حتی گاهی اوقات میگن شاید عیبی، ایرادی، شاید مسئله هست که اینقدر به ما آسان گرفتن. بله. و حتی گاهی اوقات مشکوک میشن به بعضی از مسائل. و فرمودید مهریه، من باید بگم که جمعی از مؤمنین هستن که بنده با ایشان در ارتباط هستم، اینها بین فامیل خودشان رقابت دارن بر سر کم کردن و حتی بخشیدن مهریه. و جالب است که اینها از شاید از 12 سکه 14 سکه به نیت 12 مصوم در آغاز میکنن، اما در حین زندگی اینها میرسنن به 1 سکه، به نیم سکه، و آخر سر هم خانوم میبخشه مهریه خودشه. و چقدر هم زندگی های اونها با صفا هست، چقدر زندگی های با برکت و نورانی دارن. و گاهی اوقات برعکسی هست، عروس خانواده فکر میکنه که چرا دختر این خانواده مثلا 100 سکه به عنوان مهریه تعیین کرده، من چرا 110 سکه تعیین نکنم. و رقابت های منفی هم هست که بسیار هم تاثیر گذاشته در روابط، در زندگی هایشان، و خودشان هم حس میکنن سایه سنگین این شرایط سختی که قرار دادن. ولی بازم اصلا مثلی که بنابرای که داده نشه. خب بله، دازا ما شنیدیم گاهی وقتا میخوانن میگن که کی داده کی گرفته. بله. این خب با سبک زندگی دینی نمیخوره. پس معلوم میشه شما که اون مقدار سنگین نگذاشتی، اصلا بنا بر اینه که به تعبیر گرفتنش، یا در حالی که این با سبک دینی ما نمیخوره. سبک دینی میگه پرداخت باید بشود. بله. پس بنابراین مقداری باشد، میزانی باشد که همون اول پرداخت بشه، پرداخت بشه، هم همسر و زوجه و بانوی محترم بتونه از حقش استفاده کنه. خب بالاخره بایی ممکنه بره به حج. بله. ممکنه بایی به خود یک خانه بخره، ممکنه با خود طلا بخره، هر چی که دوست داره ببخشه. و این دینم به گردن شوهر نباشه. بله. حتی اگر ما مدیونم میکنیم به اندازه باشه که بتانه. بسیار تشکر استاد. بسیار کوتاه یک فاصله خواهیم گرفت و در خدمت شما خواهیم بود. با شما هستیم همچنان با وقت بیداری. ساعت پخش برنامه های آموزشی مکتب هادی، شنبه ریاضی صنف 7 10 تا 10:30، کیمیا صنف 8 10:30 تا 11، دری صنف 9 11 تا 11:30، یک شنبه کیمیا صنف 7
10 تا 10.5، فیزیک صنف 8 10.5 تا 11، بیولوژی صنف 9 11 تا 11.5، دوشنبه فیزیک صنف 7 10 تا 10.5، ریاضی صنف 8 10.5 تا 11، کیمیا صنف 9 11 تا 11.5، سه‌شنبه بیولوژی صنف 7 10 تا 10.5، دری صنف 8 10.5 تا 11، ریاضی صنف 9 11 تا 11.5، چهارشنبه دری صنف 7 10 تا 10.5، بیولوژی صنف 8 10.5 تا 11، فیزیک صنف 9 11 تا 11.5. مکتب هادی، دریچه دانایی. تقدیم درود و احترام مجدد محضر یکایک شما بزرگواران. مکتب هادی را حتما دنبال کنید، مخصوصا شما عزیزانی که از درس و تحصیل باز مانده و تقدیمی هست از شبکه جهانی هادی خدمت همه شما بزرگواران، شما مؤمنینی که رسانه جهانی هادی و برنامه های آره دنبال میکنید. ما را در فضای مجازی هم دنبال بفرمایید، از طریق آپارات، فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب. شما می توانید همچنین از طریق پل ارتباطی برنامه نمبر مثبت 964-780-255-4013 نظرات ارزشمند خودتان با ما به اشتراک بگذارید. با شما هستیم همچنان با به وقت بیداری در بخش سوم و جناب استاد رمضانی عزیز. استاد، چه نکات مهمی دیگری در مورد مسئله ازدواج اسلامی مانده؟ از مهریه صحبت کردید و خیلی دوست دارم در مورد پیشکش، در مورد قلین، گاهی اوقات بعضی جا شیربها هم مینامند و گله هم میگویند، صحبت بفرمایید استاد. بله، این چیزی که ما در شریعتمان داریم و یک چیز شرعی هست، در قرآن کریم آمده و آتو النساء صدقاتهن نحلتن، مهریه آمده در روایات، صداق آمده، این یک چیز شرعی است که خداوند برای زن به عنوان یک تحفه و یک هدیه که نشانه صداقت مرد است که در ازدواج با این زن من صادق هستم، بله، او را قرار داده. اما خود در زندگی های امروزی ما نگاه میکنیم که بر اساس یک سری آدابی که در جوامع مختلف هست، یک پول را اضافه از داماد میگیرن. حالا این پول اسمهای مختلف داره که شما اسامی او را فرمودید. این کدام جنبه شرعی نداره که گاهی ممکنه خب هزینه اونم بسیار سنگین باشه. بله، البته میتونیم این ما جنبه شرعی بدیم، یعنی میتونیم در قالب بخشی از مهریه قرار بدیم، بگیم که فرض کنیم مهریه این خانم به این بانوی محترم این مقدار هست، این مقدارش نقد است، این مقدارم بر ذمه، با همون اصلی که در جلسه در نوبت قبلی گفتیم که آسان باشد بتوند بدهد. بنابراین اون هزینه ای هم که داماد پرداخت میکنه، اون هزینه هم باشه به عنوان بخشی از مهریه باشه و بتونه با همو جهاز خودش تهیه بکنه، یک سری لوازمی که نیاز است در زندگی، که هم فشاری بر روی دوش پدر و مادر نباشه. خب عزیزی 5 تا دختر داره، 4 تا دختر داره، و اگر خواسته باشه تمام هزینه های خودش از جیب خودش بده، بس کیسه خودش بده، بسیار سنگین میشه. از این ورم شاید مردم بگن که خب ای به دخترش اهمیت نمیده، یک سری حرفای اجتماعی هم باشه که آزاردهنده باشه. بله، که من همینجا اشاره میکنم این حرفا رو، بعد در قیامت هر کسی که میگه پاسخگو باشه، به خاطر اینکه گاهی وقتا یک نیش زبان که ما میزنیم ممکنه یک خانواده از هم بپاشه به خاطر اون صحبتی که ما کردیم. بنابراین میتونه پس داماد محترم و خانواده عروس با این تیر چند تا نشان در بزنن، هم باری از دوش شوهر کم میکنن، اون مهریه که دغدغه داشته که به دوش او از همیشه بعد احساس میکرده که مثلا پرداخت بکنه، او را همو اول بخشی از او را پرداخت میکنه، یک باری از دوش خانواده عروس کم بشه، میتونن با همین لوازم مایحتاج زوجه را تهیه بکنن، و سه همسر محترم و زوجه محترم احساس راحتی میکنه که این متعلق به خودش هست. بله، مهریه حق شرعی او هست و متعلق به خود او هست،
خواست میبخشه نخواست نگه میداره. به هر ترتیب این میتونه یکی از راه‌ها همی باشه که ما جنبه شرعی بدیم به این پیشکش. البته باید استاد مناسب در واقع اوضاع مالی دو خانواده باشه. گاهی اوقات انتظار چیز دیگری است، اما کسی که وضع میکنه شیربهاره یا مهریه یا این مهر حاضر در واقع بعضی گاهی اوقات مینامند، بسیار قیمت‌های بالا، بسیار عددهای نجومی، حالا اصطلاحا میگن خب این عدد نجومی شاید داماد بالاخره بنده خدا هیچ نداشته باشه در اون لحظه که همچین مبلغی رو به صورت نقد، به صورت کاملا پیشکش تقدیم خانواده عروس کنه، و از این طرف هم دوست داره که زودتر این مراسم انجام شه. اینجا باید یک تعامل خیلی خوبی بین دو خانواده انجام شه. بله، این بر اساس هم اصل های قبلی که گفتیم، بله. اصل آسانگیری و اصل توان سنجی. شما توان طرف مقابل رو بسنج، بر اساس توان او درخواستی بشه. پس اگر در این قالب باشه مشکل نداره، یا در این قالب باشد که عرشبت خدمت شما داماد با کمال میل و رضایت، حتی ممکنه درخواست هم نکنن، به عنوان یک هدیه، به عنوان یک کادو، به عنوان یک تحفه به خانواده عروس تقدیم بکنه. بله. اینم مشکلی وجود نداره. و یا ای که بابت ای که یک کسی کاری انجام بده برای این داماد، مثلا برادر عروس یا پدر یا کسی نظر عروس رو جلب بکنه تا نظر مثبت بده، و ای بابت اون زحمتی که کشیده به عنوان جعاله میگن، یک قرارداد جعاله، شما این زحمت بکش، این مراسم ها رو انجام بده، نظر او رو جلب بکن، به عنوان جعاله بده. در این قالب ها مشکلی نداره و شرعیه. اما اگر نه در قالب یا جعاله باشه که کسی کاری کرده باشه بده، نه در قالب این باشه که از ته دل و میل به عنوان یک بخشش باشه به طرف خانواده عروس، و نه هم بابت بخشی از مهریه باشه، صرف به خاطری که ما این دختر جمع کردیم، این حق ما پدر، حق ما مادره، و نه اینه به دختر خرج کنیم، نه به او مثلا بابت لوازم او چیزی بخریم به او تقدیم بکنیم، صرف ای که حق ما، نه ای گرفتن او شرعی نیست، و اگر کسی بگیره تصرف نمیتونه بکنه و باید پس به صاحب او برگردانه. بنابراین این هم دقت بکنیم که اگر گاهی در برخی از منطقه ها این رسم وجود داره، میتونن به او مسائل هایی که گفتیم در قالب شرعی او قضیه رو حل بکنن، در غیر او صورت ای کار نکنن که خدای نکرده ازدواجی که مستحب است سر از حرام در میاره. بله. استاد 4 یا 5 دقیقه دیگه ما زمان داریم و دوست داریم کمی در مورد آداب یک ازدواج اسلامی از شما بشنویم. بله. من این بحث آداب رو آغاز میکنم، خب منتها چون یک مقداری ظرافت های زیادی داره و باز برمیخورده به برخی از آدابی که امروزه در بین مراسم های عروسی مردم قرار داره و وجود داره، و طبعا بعد اینا مقایسه بشه شاید بمانه به یک جلسه دیگری، پس به هر مقداری که فرصت بود می اشاره میکنم، باقی مانده سخن رو میگذاریم به یک نشست دیگری یا فرصت دیگری به شرط حیات و زندگی انشاءالله. یکی از آداب عروسی در بحث سبک زندگی دینی اینه که ولیمه مستحب است که داده بشه. یک روایت از وجود مقدس موسی بن جعفر امام هفتم علیه السلام است که فرمودن قال رسول الله، پیامبر فرمودن که ولیمه در چند جا ثواب داره، نه واجب باشه، ثواب داره، یعنی انجام بدی ثواب داره و پاداش میبینی. یکی در وقتی که کسی خانه میخرد یا خانه میسازد، خب این ولیمه خانه مهمانهای دعوت میکنه در حد توان خودش، 10 نفر، 5 نفر، فامیلای نزدیک، هر کسی که دوست داره یک اطعام میکنه، این مستحب است، ثواب داره. دو، یک کسی که از حج برمیگرده، مستحب است که به یمن قدوم برگشتن از حج یک اطعام بکند یا او را اطعام بکنن، یک ولیمه چند نفری خبر بشن، این مستحب. 3، یک کسی به خانه او اولاد میشه، خود این نعمت است. بله. ببینید هر جا نعمتی هست، میگن شما شکر نعمت اینه که یک چند تا نفر رسید کنی ولیمه بدی. خب اولاد میشه، این نعمت یک ولیمه
مستحب است. یا اولاد را ختنه سوران ختنه میکنند، اینم مستحب است که چون یک سنت بسیار مؤکد هست و سفارش شده ولیمه داره. و یکی هم در بحث ولیمه ازدواج است که اگر کسی نکاح میکند مستحب است که ولیمه بده. خب این که در کنار اینها میبینیم، پس میبینیم که اصل آنی که در اسلام به عنوان مراسم عروسی گفته میشه یک مراسم بیشتر نداریم، اونم مراسم ولیمه هست. خب اشاره میکنیم شده بعد اگه اون رو در جلسات دیگری که حالا ببینیم امروز ما چی همه مراسم درست کردیم برای خودمون از این زمانی که این دو نفر قصد ازدواج دارن تا زمانی که این ولیمه داده میشه، ببینیم گاهی تا 6-7 تا مراسم دیگه بی جهت بی دلیل از پیش خود اضافه کردیم، خرجای بسیار، خرجای کلان و ممکنه که با مشکلات مالی فراوان بر بخوریم. استاد نمیشه که فلانی دخترش با 10 شب با 7 شب مراسم فرستاده خانه بخت، من با 1 شب و 2 شب بفرستم؟ اتفاقا روایت داریم که پیامبر فرمودن که یکی از آداب ولیمه اینه که شب اول حق یک ولیمه مستحبه، شب دوم هم احسانه، ولی شب سوم دیگه مذمت شده چون فخر فروشی و تفاخر گفته میشه، لذا حتی اون مستحب هم نیه دیگه از 2 شب به بعد. و یکی از آدابش اینه که گفتن ولیمه نکاح رو ولیمه عروسی رو ظهر بدن، روز بدن، که اتفاقا در کشور ما بسیاری از نقاط که هنوز بالاخره رنگ و بوی اون سنت های اصیل رو دارند همچین مراسماتی برگزار میشه، در ظهر برگزار میشه. و این خیلی نکته مثبت و زیبایی هست. گرچه خود مستحب خود عروس و داماد شب به او هجله برند، بله، که او مشخص شب مایه آرامشه، ولی مرا روز بدن به خاطر ای که این مراسم که انجام میشه گاهی ممکنه کمی طولانی بشه، بله. خب این عزیزان شب اگر گاهی مراسم دیر وقت بشه به نماز صبح خود نمیرسه، بله، متاسفانه راه های مثلا از مسیر آمدن برگشت اونها به منزلشان بسیار سخت بشه، بله، و آسیب های فراوانی داره که انشالله باید اشاره میکنیم. بسیار تشکر. من فکر میکنم فرصت، بله، فرصت باقی نمانده، فرصت تمام شده انشالله، و من فکر میکنم که جای گپ زیاد داریم انشالله در برنامه های بعد، فرصتی باشه و به قید حیات انشالله به شرط حیات در خدمت عزیزان و شما استاد عزیز باشیم. تبریک عرض میکنیم پیشا پیش اید سید قدیر خور خدمت شما و انشالله که شما رو باز هم در برنامه زیارت کنیم انشالله. سلامت باشیم. از شما عزیزان هم تشکر میکنیم، با ما همراه بودید. وقتتان خوش، ایامتان خرم، انشالله به مهر علی و اولاد علی هم زنده باشید. همه شما را به خداوند بزرگ و منان میسپاریم تا برنامه بعد انشالله همدیگر را ببینیم در همین برنامه به وقت بداریم. یا علی.